دوستان سلام و وقتتون بخیر. به کانال خودتون افسانه‌های کهن پارسی خیلی خوش اومدید. افسانه‌ای که براتون آماده کردیم اسمش هست گل به صنوبر چه کرد که یکی از افسانه‌های قدیمی پارسی است که در آن ترکیبی از دیو و پری و سیمرغ و آدمیزاد. افسانه جالبی است، یه خورده بلنده و امیدواریم که با ما همراه باشید و مورد پسندتون واقع بشه. یکی بود یکی نبود، غیر از خدا هیچ کس نبود. روزی بود و روزگاری. پیرمردی بود 3 پسر داشت. پسران او هر روز به شکار می رفتند. یک روز پیرمرد پسرهاش رو صدا کرد و گفت: فرزندان، من میخواهم به شما نصیحتی بکنم. گفتند: چه نصیحتی داری؟ بگو. پیرمرد کوهی را به آنها نشان داد و گفت: بعد از مرگ من برای شکار به این کوه نروید. پسران نصیحت و وصیت پدر را قبول کردند تا روزی که پیرمرد از این دنیا چشم پوشید و فرزندانش تنها ماندند. مدتها گذشت. پسر بزرگتر روزی به برادرانش گفت: بیایید برای شکار به کوه برویم. برادر کوچک گفت: ای برادر، مگر نصیحت پدرمان را از یاد برده ای؟ خلاص هر چقدر برادر کوچکتر التماس کرد، برادر بزرگتر قانع نشد و حرف او را قبول نکرد. برادر بزرگتر روزی عده‌ای از دوستان آشنایان خود را جمع کرد که برای شکار به آن کوه بروند. برادر بزرگتر با یاران خود به کوه رفتند. موقعی که به کوه رسیدند دیدند یک نفر سبزه سواری نقاب انداخته و شمشیری هم در دست دارد. به سرعت به طرفشان می آید. وقتی که نزدیک آنها رسید بدون اینکه حرفی بزند دست به شمشیر برد و همه را کشت و دوباره به میان کوه رفت. غروب که شد 2 برادر کوچکتر دیدند که برادر بزرگترشان از کوه برنگشت. 2 برادر نمی‌دانستند چه کنند. شب گذشت. فردای آن روز صبح برادر میانی به برادر کوچک گفت: حتما بلایی به سر برادرمان و همراهانش آمده است. بیا به کوه برویم ببینیم آنجا چه خبر است. برادر کوچکتر که ملک محمد نام داشت و خیلی دانای و تیزهوش و پرزور بود گفت: من که نمی آیم، اگر خودت می روی برو. برادر میانی هم مثل برادر بزرگتر عده‌ای را جمع کرد و با خودش به کوه برد. موقعی که به کوه رسیدند دیدند که همه هلاک شدند و مردند. در این هنگام دیدند که یک نفر سبزه سواری نقاب انداختی و شمشیری در دست از کوه سرازیر شده است و با عجله و شتاب به طرفشان می آید. این سوار موقعی که به آنها رسید این بار هم این عده را کشت و نعش همه آنها را به زمین انداخت. غروب که شد ملک محمد دید از این برادر هم خبری نشده. دلتنگ شد. اسبش را زین کرد و سوار شد و به طرف کوه رفت. تا به پای کوه رسید دید که 2 برادر و همراهانش همه کشته شدند. همین که چشمش به آنها افتاد فوری برگشت. موقعی که به خانه رسید نجاری را آورد و به نجار گفت: ای نجار، از تو میخواهم مجسمه آدمی را از چوب برای من درست کنی. نجار قبول کرد و یک مجسمه چوبی را برداشت و سوار شد روی اسبش و به طرف کوه تاخت و هنوز شب نشده بود که به کوه رسید. مجسمه را از اسب پایین آورد و آن را پهلوی کشته ها گذاشت و خودش هم در آن حوالی توی یک گودال پنهان شد. صبح که شد همان سبزه سوار از کوه سرازیر شد تا به مجسمه رسید. دید که چوب است. فوری برگشت. ملک محمد هم پنهانی آرام آرام به دنبال او رفت. رفتند تا رسیدند به کمر سختی که هیچ راهی در آن نبود. ملک محمد دید که سبزه سوار وردی خواند و توی کمر غاری دهن باز کرد و سبزه سوار داخل غار رفت. ملک محمد هم پشت سرش. دید که در غار به هم آمد و چسبید، اما در جلو روشنایی به چشم می آمد. هر چه در آن غار راه رفتن پایانی نداشت. سبزه سوار هم از نظر ملک محمد غایب شد. ملک محمد رفت تا رسید به سرزمینی دیگر. تشنگی و گرسنگی ملک محمد را به امان آورده بود و مرد دهقانی را دید که شخم می زند. صدا زد: ای مرد، نان نداری؟
مرد دهقان بدون اینکه حرفی بزند آرام با دست اشاره کرد که بیا. ملک محمد که اوقاتش تلخ بود با صدای بلند گفت ای مرد با تو هستم، نان نداری؟ مرد دوید و گفت قربانت شوم، در این بیشه 2 شیر درنده هست که اگر بلند حرف بزنی هر 2تامان را الان میخورند. ملک محمد گفت من خیلی گرسنم، تو برو به خانه نانی بیاور و من هم از عوض تو شخم میزنم تا بیایی. مرد دهقان قبول کرد و به خانه رفت تا برای ملک محمد نان بیاورد. در این میان ملک محمد مرتب مشغول شخم زدن بود و با صدای بلند گاوها را میراند و شخم میزد. شیرها از توی بیشه صدای ملک محمد را شنیدند و غران به طرف ملک محمد آمدند و حمله کردند. ملک محمد با شجاعت و دلیری هر 2 شیر را گرفت و به جای 2 گاو آنها را بست و شروع کرد به شخم زدن. آن 2 گاو را که شخم می زدند آزاد کرد تا بچرند و استراحت کنند. موقعی که مرد دهقان داشت از خانه برمیگشت گاوها را دور دید. به خیال اینکه همان 2 شیر درنده هستند از دور صدا زد و گفت ای مرد بیا نانهایت را ببر که من رفتم. بیچاره مرد دهقان از ترس برگشت به خانه خودش. موقعی که به خانه رسید تب لرزه گرفت. ملک محمد هم شیرها را قسم داد که هیچ آزاری به کسی نرسانند. شیرها هم قسم یاد کردند که از آن پس کاری به کار کسی نداشته باشند. ملک محمد آنها را آزاد کرد و گاوهای مرد دهقان را جلو انداخت، اما نمیدانست که خانه مرد کجاست. ناچار گاوها را میراند تا ببیند سرانجام گاوها او را به کجا خواهند برد. همینطور آرام آرام قدم برمی داشت و دنبال گاوها میرفت تا گاوها به خانه‌ای رسیدند که فکر کرد همان مرد دهقان باشد. گاوها وارد خانه شدند. ملک محمد هم به دنبالشان. ملک محمد زنی را در آن خانه دید نشسته. پرسید مادر این گاوها مال شما هستند؟ زن جواب داد بله. ملک محمد مردی را که زیر لحاف خوابیده پرسید این مرد چرا خوابیده است؟ گفت این مرد ناخوش است. ملک محمد گفت من اینجا نشستم، کمی آب به من بده. آن زن رفت کمی آب کثیف آورد و به او داد. ملک محمد گفت مادر این که آب نیست. زن گفت والا در این شهر آب خوبی نیست. پرسید چرا؟ زن جواب داد آب شهر ما چاهی است که در آن چاه ماهی بسیار بزرگی هست که جلوی آب را گرفته نمیگذارد آب کافی برای ما بیاید. ما در هفته باید 1 دختر و لاشه گاو میشی پخته به دختر بدهیم تا دختر خودش را با گوشت گاو میش در دهان ماهی بیاندازد تا او بگذارد کمی آب برای ما بیاید. فردا هم باید دختر پادشاه این شهر را به ماهی بدهند که بگذارد آب برای مردم شهر بیاید. ملک محمد گفت امشب جایی به من بدهید و فردا راهی را که دختر از آن می رود به من نشان بدهید. خلاصه جایی به او داد. فردا راه را به او نشان داد. ملک محمد سر راه را گرفت. دید که دختری 1 طبق گوشت پخته به سر گذاشته و گریان می آید تا به نزد او رسید. ملک محمد گفت ای دختر این گوشت ها را به زمین بگذار تا من از آن سیر بخورم تا به عوض تو من خود را در دهان ماهی بیندازم. دختر حرف ملک محمد را قبول کرد، گوشت ها را به زمین گذاشت. ملک محمد از گوشت ها سیر خورد و گفت حالا بیا چاه را به من نشان بده. هر دو با هم رفتند تا سر چاه رسیدند. دختر چاه را به او نشان داد و ملک محمد با شمشیر سر چاه ایستاد تا ماهی سرش از چاه بیرون آورد. دست به شمشیر برد و او را 2 نیم کرد. آب چاه مثل چشمه جوشان بالا آمد و مثل سیل خروشان سرازیر شد و نصفی از شهر را آب گرفت. مردم فوراً این خبر را به پادشاه رساندند. پادشاه تاج شاهی را از سر خودش برداشت و گفت ای مرد دلیر، تو شاه باش و من وزیر. دخترم را هم به تو می دهم. اما ملک محمد قبول نکرد. پادشاه گفت هرچه بخواهی به تو می دهم. ملک محمد گفت من هیچ چیزی از تو نمی خواهم. من آدم سرزمین دیگری هستم. به هر وسیله که شده مرا به سرزمین خودم برسان. پادشاه قدری فکر کرد و گفت برو در فلان کوه که سیمرغ در آنجا در شاخه درختی لانه ساخته.
در پایان درخت بخواب. وقتی که سیمرغ آمد هرچه برای تو قسم بخورد که مطلب تو را حاصل می کنم، تو از خواب بیدار نشو تا بگوید به شیر مادر و به رنج پدر هر مطلبی که داری برآورده می کنم. ملک محمد گفت من که جای آن درخت را بلد نیستم. پادشاه فوراً یک نفر بلدچی همراه او روانه کرد که درخت سیمرغ را به او نشان بدهد و هر دو به طرف درختی که لانه سیمرغ تران بود به راه افتادند تا به آن درخت رسیدند. بلدچی درخت را به ملک محمد نشان داد. ملک محمد دید که سیمرغ در لانه نیست. نگاهی به درخت کردید، اژدهای سیاهی خودش را درخت بالا کشیده و جوجه های سیمرغ از ترس به جیک جیک در آمدند. ملک محمد شستش خبردار شد که اژدها قصد جان جوجه های سیمرغ را دارد. شمشیر را کشید، اژدها را دو نیم کرد. نیمی از اژدها را به بچه های سیمرغ داد و نصف دیگرش را برای مادرشان کنار گذاشت و در پایان درخت خوابید. وقتی که سیمرغ آمد دید که یک نفر خوابیده، با خودش فکر کرد که همین است که هر سال جوجه هایش را میخورد. سنگ بزرگی را برداشت و میخواست که او را در همانجا در خواب بکشد. جوجه ها فریاد زدند مادر این جوان ما را از مرگ نجات داده است. سیمرغ گفت شما را از دست چی نجات داده؟ بچه های سیمرغ اژدها را به او نشان دادند و گفتند این اژدها میخواست ما را بخورد که این جوان به موقع سر رسید و او را با شمشیرش کشت و دو نصف کرد. نصفش را به ما داد و نصف دیگرش را برای تو کنار گذاشته. سیمرغ نصف اژدها را خورد و به بالای سر جوان آمد و بالهایش را بر روی کشید تا خوب بخوابد. پس از مدت کوتاهی سیمرغ قسم یاد کرد و گفت ای جوان برخیز، هر مطلبی که داری بگو تا برآورده کنم. ملک محمد از خواب برنخاست. سیمرغ گفت به شیر مادر و به رنج پدر هر چه که میخواهی برات انجام میدم. ملک محمد وقتی شنید که سیمرغ قسم یاد کرد برخاست، در دل و شرح حال خودش را برای سیمرغ تعریف کرد. سیمرغ گفت ای جوان تو نمیتوانی آن شخص که برادران تو را کشته بکشی. جوان گفت تو مرا به آنجا ببر تا من انتقام خون برادرانم را بگیرم، یا اینکه من هم مثل برادرانم کشته شوم. سیمرغ گفت بردن تو به آنجا بسیار مشکل است. گفت چرا مشکل است؟ سیمرغ گفت برای رفتن به آنجا یک لاشه گاومیش با 40 مشک آب لازم است که بایستی همه اینها را آماده کنی تا در دهان من بیاندازی تا من تو را به آنجا برسانم. ملک محمد گفت هرچی بگویی من میآورم و سیمرغ اجازه خواست که برای تهیه آن برود. فوری برگشت آمد پیش پادشاه و جریان را گفت. پادشاه فوری امر کرد تا همه آنها را آماده کنند. همه چیز آماده شد. پادشاه چند نفر را به کمک او فرستاد تا به نزد سیمرغ برسانند. همراهان چیزهایی را که لازم بود پیش سیمرغ رساندند. سیمرغ گفت همه را روی بالهای من محکم ببند و تو هم ای ملک محمد روی بالم بنشین. بعد هم گفت وقتی که من گفتم آب تو گوشت بده، وقتی گفتم گوشت آب بده. خلاص سیمرغ به آسمان پرواز کرد و رفتند. سیمرغ پرواز کرد. فرسنگ ها راه رفتند. کوههای و دشت ها را زیر پا گذاشتند که سیمرغ تمام گوشت گاومیش را خورده بود و دیگر گوشتی نمانده بود که ناگاه سیمرغ گفت آب بده. چون دیگر گوشت نبود، ملک محمد کمی از گوشت ران پای خودش را برید و در دهان سیمرغ انداخت. سیمرغ دید که بدمزه است. دانست که از گوشت ملک محمد است. آن را زیر زبانش گذاشت و نخورد. موقعی که به مقصد رسیدند و سیمرغ به زمین نشست، به ملک محمد گفت راه برو ببینم چطور راه می روی. سیمرغ دید که ملک محمد لنگان لنگان راه می رود. سیمرغ گوشت را زیر زبانش درآورد و آب دهانش را با آن مالیده و خوب خیس کرد و روی زخم ران پای ملک محمد گذاشت. پای ملک محمد فوری خوب شد. سیمرغ مقداری از پرهایش را کند و به ملک محمد داد و گفت هر وقت گرفتاری داشتی یکی از این پرها را بسوزان، من فوری حاضر می شوم. سیمرغ خداحافظی کرد و به طرف لانه خودش برگشت. ملک محمد تنها راه افتاد تا رسید به قلعه. در آن قلعه همان کسی که برادران او را کشته بود زندگی می‌کرد.
ملک محمد هرچه به دور آن قلعه گشت تا راهی پیدا کند و وارد قلعه بشود، راهی پیدا نکرد و کسی را هم ندید. ناچار شد که کمندش را به بالای دیواری قلعه بیاندازد تا بتواند وارد قلعه شود. کمندش را به دیواری قلعه انداخت و از دیوار بالا رفت و وارد قلعه شد. در داخل قلعه هرچه گشت کسی را ندید. آمد و خودش را در پشت صندوقی پنهان کرد. ناگاه دید که آن شخص سبز سوار مثل کبوتری از هوا وارد قلعه شد و مشغول غذا خوردن شد. ملک محمد فکری کرد، گفت اگر شمشیر را به طرف او پرت کنم میترسم که به او نخورد و اگر به گردن او بپرم میترسم که زورش را نداشته باشم. دوباره کمی پیش خودش فکر کرد که میپرم به گردنش، پناه بر خدا. کمی ایستاد، بعد پرید و گردنش را گرفت. ملک محمد هر چه کرد تا در دستش بر نیامد. دیگر خسته شده بود. نعره از دل کشید و گفت یا علی مدد بده. علی علیه السلام به او مدد داد. ملک محمد او را به زمین زد و شمشیر از کمر کشید و خواست که او را بکشد. نگاهی به صورتش کرد، دید نقاب دارد. نقاب را برداشت، دید که او یک زن است. زن گفت ای ملک محمد، میدانم که تو برای خونخواهی برادرانت به اینجا آمدی. برادرانت را من کشتم، اما تو مرا نکش. من قسم میخورم که زن تو بشوم. من دختر شاه پریانم. ملک محمد فوری تیر عشق او را خورد و قبول کرد و او را قسم داد و از روی سینه‌اش بلند شد. آن پری هم فوری خودش را به عقد ملک محمد درآورد و از جان و دل یکدیگر را دوست می داشتند. تا مدت‌ها گذشت، یک روز پری گفت ملک محمد، من یک دشمن دارم که او عاشق من است. بارها به سراغ من آمدی و من دل به او نمیدهم. او یک دیو است به نام دیو افسون. من حالا به عقد آدمیزاد در آمدم. تو نباید مرا هیچ وقت تنها بگذاری. میترسم که مرا ببرد. ملک محمد با شنیدن این حرف دیگر لحظه‌ای پری را تنها نمیگذاشت. همیشه هر جا میرفتند با هم بودند. روزی از روزها که ملک محمد و پری هر دو در خانه بودند، ملک محمد خوابش گرفته بود. پری هم لب حوض رفت که گیسوانش را شانه بزند. همینطور که داشت موهایش را شانه میزد، ناگهان نره دیو مثل یک عقاب از بالا فرود آمد و پری را به چنگ گرفت و همراه خودش برد. وقتی ملک محمد از خواب بیدار شد، دید اثری از پری نیست. خیلی نگران شد و فهمید که دیو او را دزدیده است. یاد سیمرغ افتاد. یک پر از پرهایی که سیمرغ داده بود درآورد و سوزاند. فوری سیمرغ حاضر شد. ملک محمد قصه و درد حال خودش را این بار هم به سیمرغ گفت و از او چاره‌جویی کرد. سیمرغ گفت تو نمیتوانی او را به دست بیاوری. ملک محمد گفت اگر در زیر زمین هم پنهان شده باشد پری را از او میگیرم. سیمرغ دید که ملک محمد پریشان است و دست بردار نیست. دریایی را به او نشان داد و گفت ملک محمد، برو لب آن دریا، سنگ بزرگی در آنجا هست. بگو ای سنگ. اگر گفت بله، بگو من اسب 8 پا را میخواهم. اگر گفت اسب 6 پا را ببر، قبول نکن. ملک محمد حرف سیمرغ را به گوش گرفت و از سیمرغ خداحافظی کرد و آمد لب دریا و بر سر سنگ رسید. گفت ای سنگ، اسب 8 پا را میخواهم. سنگ گفت اسب 8 پا حاضر نیست، اسب 6 پا را ببر. ملک محمد گفت اسب 6 پا را بده. سنگ اسب 6 پا را بده. سنگ اسب 6 پا را به او داد و سوار شد و رفت تا به خانه نره دیو رسید. دید که دیو در خواب است. آهسته به دختر گفت بیا سوار شد تا زودتر از اینجا برویم. پری گفت چه اسبی آوردی؟ گفت اسب 6 پا را آوردم. گفت برگرد اسب 8 پا را بیاور.
اگر با این اسب برویم دیو در بین راه به ما میرسد و تو را میکشد و مرا دوباره میبرد. ملک محمد اصرار کرد که سوار همین اسب ششپا بشوند و بروند. پری آمد پشت ملک محمد، سوار اسب ششپا شدند و حرکت کردند و رفتند تا به لب دریا رسیدند. دیدند که دیو مثل باد صرصر با شتاب میآید. دیو رسید، هر دو را گرفت و به هوا برد و گفت: ای ملک محمد، تو را به کوه بزنم یا به دریا بیندازم؟ ملک محمد دانست که حرف دیو وارونه است، برای همین گفت: مرا به کوه بینداز. دیو او را به دریا انداخت. ملک محمد با هزار بدبختی و ناراحتی از آب دریا بیرون آمد و روز بعد رفت بر سر آن سنگ و گفت: ای سنگ، اسب هشپا را میخواهم. سنگ گفت: حاضر است. ملک محمد فوری سوار بر اسب شد و رفت. دید این بار هم دیو در خواب است و سرش را روی زاروی پری گذاشته است. پری گفت: ای ملک محمد، باز هم آمدی؟ ملک محمد جواب داد: این دفعه اسب هشپا را آوردم، بیا سوار شو برویم. پری آمد و سوار شدند و هر دو رفتند. نره دیو از خواب بلند شد و به دنبال آنها افتاد، اما هر چه کرد به آنها نرسید. ملک محمد با پری هر دو به خانه خودشان آمدند و دیو دیگر نتوانست پری را ببرد. ملک محمد با پری مدتها از عمر خود را به خوبی و خوشی در کنار هم گذراندند. روزی پری به ملک محمد گفت: وقتی که دیدی یک نفر ریش سفید با الاغی سفید رنگ و تابوتی بر پشت الاغ اینجا آمد، باید بدانی که عمر من تمام است. ملک محمد از این حرف خیلی افسرده و غمگین شد. هر روز فکری به سرش میزد: آیا این حرف درست است یا نه؟ تا مدتی از این ماجرا گذشت، اما یک روز دید مرد ریش سفیدی با الاغ سفید رنگی با یک تابوت از در خانه وارد شد. ملک محمد یک مرتبه دید که پری بیجان به روی زمین افتاد. آن مرد ریش سفید بدون آنکه حرفی بزند پری را در داخل تابوت گذاشت و آن را به پشت الاغ بست و رفت. ملک محمد فریادی از دل کشید و گریه‌زاری کرد. تا 3 شبانه روز غذای او فقط گریه و زاری بود. بعد از 3 شبانه روز ملک محمد یک پر دیگر از سیمرغ را آتش زد. سیمرغ حاضر شد. ملک محمد جریان را برای سیمرغ گفت. سیمرغ گفت: ای ملک محمد، آن مرد ریش سفید پدر پری و شاه پریان بوده. اگرچه در نظر تو پری مرده، ولی او هنوز زنده است و نمرده و او را به سرزمین پریان بردند. دیگر او از دست تو رفته و از اینجا تا سرزمین پریان 70,000 سال راه است. تو دیگر نمیتوانی دنبال او بروی. ملک محمد ناراحت افسرده گفت: به خدا قسم از او دست بردار نیستم. باید به من کمک کنی. سیمرغ راه را به او نشان داد. ملک محمد راه را در پیش گرفته شبانه روز راه میرفت. در روز اول در بین راه دید 3 نره دیو جلوی او را گرفته با گرز یکدیگر را میزنند و هر یک از آنها میگوید مال من است. ملک محمد خیال کرد که بر سر جان او بازی میکنند. دیوها تا او را دیدند خندیدند که عجب صبحانه‌ای برای ما حاضر شده است. یکی از آنها گفت: آدمی زاد، اینها را برای ما تقسیم کن تا بعد تو را بخوریم. ملک محمد پرسید: اینها چه هستند؟ گفتند: اینها قالیچه حضرت سلیمان داوود و یک کلاه قور و یک تیر کمان هستند. ملک محمد گفت: اینها به چه دردی میخورند؟ گفتند: این قالیچه وقتی یکی روی آن بنشیند بگوید ای قالیچه حضرت سلیمان داوود، مرا در فلان جا حاضر کن، فوری او را در هر جا که بخواهد حاضر میکند. این کلاه هم کلاه قور است که هر کس به سر بگذارد از نظر همه غایب میشود. این تیر کمان هم 100 فرسنگ به هوا برد دارد. ملک محمد گفت: حالا من که آدمی زاد هستم و کمزورم، تیری با این تیر کمان می اندازم. هر کدام از شما را زودتر برای من آورد همه مال او هستند.
این راز هر سه دیو قبول کردند و ملک محمد تیری در کمان گذاشت و با قدرت هرچه تمامتر آن را رها کرد. دیوها به دنبال تیر دویدند. ملک محمد فوری بر روی قالیچه نشست و قور را به سر گذاشت و تیر کمان را به کمر بست و گفت: ای قالیچه حضرت سلیمان داوود، مرا به نزد پری برسان. قالیچه او را فوراً دم در خانه دختر شاه پریان حاضر کرد. دیوها وقتی برگشتند نشانی از آدمیزاد نیافتند. ملک محمد در آنجا چند روزی نزد دختر شاه پریان بود، اما پدر دختر خبر نداشت. دختر گفت: ملک محمد، من دیگر در عقد تو نیستم. ملک محمد گفت: پس چه کنم که تو را دوباره به عقد خودم درآورم؟ جواب داد: پدرم اسبی دارد که توی طویله است و زین کرده حاضر است. صبح زود برو سوار آن اسب بشو، در جلوی خانه سوار بازی کن. پدرم بیرون میآید، اگر حرف خوبی به تو گفت بدان که مرا به تو میدهد، اما اگر حرف بدی زد دیگر پیش من نیا که مرا به تو نمیدهد. فرار کن و برو. ملک محمد هم قبول کرد و صبح زود رفت اسب را طویله بیرون آورد و سوار شد و شروع به اسب سواری کرد. پدر پری بیرون آمد تا چشمش به او افتاد. گفت: ای جوان، خداوند یار و نگهدار تو باشد. ملک محمد اسب را به طویله برد و رفت پیش پری. پری از او پرسید: پدرم چه گفت؟ جواب داد: پدرت به من گفت ای جوان، خداوند یار و نگهدار تو باشد، خاطر جمع باش. پری گفت: من به عقد تو در می آیم. خلاصه پدر پری دخترش را به ملک محمد داد و با هم عروسی کردند. تا مدتی در آنجا گذشت. یک روز اقوام خویشان پدر دختر آمدند، گفتند که تو دخترت را به یک نفر آدمیزاد داده ای. ما که خویشان توییم و به فرمان تو هستیم، چرا به ما ندادی؟ شاه پریان گفت: شما چرا زودتر نیامدید؟ حالا دیگر چه کار کنم؟ گفتند: کاری به او محول کن، اگر آن کار را انجام داد در دنیا نظیر ندارد. پدر دختر گفت: چه کاری؟ گفتند: به او بگو اگر راز دل سد و صنوبر را برای من آوردی، آن وقت داماد من هستی، اما اگر نیاوردی باید طلاق دخترم را بدهی. خلاصه پدر دختر این کار را از ملک محمد خواست. ملک محمد گفت: سد و صنوبر کجاست؟ پدر دختر گفت: چه میدانم کجاست؟ ملک محمد این قضیه را به همسرش گفت. پری گفت: ای ملک محمد، اگر بخواهی به دنبال این کار بروی دیگر بر نمیگردی. ملک محمد گفت: چاره‌ای ندارم، میروم پناه بر خداوند عالم. ملک محمد قالیچه و کلاه قور را برداشت، از خانه که دور شد روی قالیچه نشست و کلاه قور را هم به سرش گذاشت و گفت: ای قالیچه حضرت سلیمان داوود، مرا نزد سد و صنوبر حاضر کن. فوری در آنجا حاضر شد. تا چشمش به او افتاد گفت: کدام سد و صنوبر است؟ تعجب کرد، دید سگی طوقی طلایی در گردن دارد و الاغی را دید که استخوان در آخر دارد. سد تا چشمش به ملک محمد افتاد گفت: ای ملک محمد، کجا بوده ای؟ گفت: من آمدم تا راز دل تو را ببرم. سد گفت: اگر راز دل یک زینساز را برای من آوردی، من هم راز دلم را به تو میگویم. این زینساز روزی 4 زین درست می کند. غروب که می شود آنها را با تبر خرد می کند. این زینساز روزی 4 زین درست می کند. غروب که می شود آنها را با تبر خرد می کند. ملک محمد گفت: این زینساز کجاست؟ گفتند: خدا می داند. خلاصه به وسیله قالیچه حضرت سلیمان به نزد زینساز رفت. زینساز گفت: ای ملک محمد، کجا بوده ای؟ گفت: من آمدم راز دل تو را برای سد ببرم و بدانم که تو که این همه زحمت میکشی که زین درست میکنی، چرا غروب که میشود آنها را خرد میکنی؟ زینساز گفت: یک نفر پارچه باف هست که هر روز پارچه های قشنگی میسازد و غروب که میشود آنها را میسوزاند. اگر راز دل او را برای من آوردی،
من هم راز دلم را به تو میگویم. ملک محمد گفت پارچه باف کجاست؟ گفت خدا میداند. ملک محمد روی قالیچه نشست و کلاه غور را به سر گذاشت و گفت ای قالیچه حضرت سلیمان داوود، مرا نزد آن پارچه باف فرستان. قالیچه ملک محمد را فوری در آنجا حاضر کرد. پارچه باف گفت ای ملک محمد کجا بوده ای؟ گفت آمدم تا راز دل تو را برای زین ساز ببرم و بدانم چرا این پارچه های بین خوبی را هر روز آتش میزنی. پارچه باف گفت کوری هست در زیر سایه درختی بر لب چاه خشکی، همیشه میگوید هر کس که من کمک کند خدا به او رحم نکند. اگر تو راز دل او را برای من آوردی، من راز دلم را برای تو بازگو میکنم. ملک محمد گفت آن کور کجاست؟ جواب داد خدا میداند. خلاصه این بار هم او سوار قالیچه حضرت سلیمان شد و پیش کور رسید. مرد کور گفت ای ملک محمد کجا بوده ای؟ گفت من آمدم تا راز دل تو را برای پارچه باف ببرم. مرد کور گفت به این شرط راز دلم را برایت میگویم که وقتی حرفم تمام شد دست به دست من بدهی تا سر تو را ببرم. ملک محمد قبول کرد و فوری قلم و دفترش را در دست گرفت و گفت بگو. مرد کور گفت ای ملک محمد، ما 2 برادر بودیم، گدایی میکردیم. یک روز از هم جدا افتادیم. او به راهی رفت و من هم به راهی دیگر رفتم تا رسیدم به قلعه‌ای که 3 نفر جوان در آن قلعه بودند. به من گفتند در اینجا بمان، روزی 100 تومان به تو میدهیم و تو فقط برای ما قوت و غذا درست کن و هیچ چیز هم از ما نپرس. من هم خیلی خوشحال شدم و در آنجا ماندم. دیدم هر روز این 3 جوان صبح بیرون میرفتند و وقتی که غروب میشد دوباره به خانه برمیگشتند. تا مدت زیادی آنجا ماندم. موقعی که مقداری پولدار شدم و وضعم داشت خوب میشد، بدبختی برا گرفت. یک روز که آنها میخواستن از خانه بیرون بروند، من هم گفتم بایستی به دنبال آنها بیرون بروم تا ببینم اینها کجا میروند و چه کار میکنند. خلاصه آنها از خانه بیرون رفتند، من هم به دنبالشان رفتم. دیدم هر 3 آنها به لب چاهی رفتند و دارویی به چشمانشان کشیدند و به داخل چاه سرازیر شدند. من هم از آن دارو به چشم کشیدم و به دنبال آنها داخل چاه رفتم. دیدم 3 جوان رسیدند به باغ سرسبزی که در وسط آن باغ هم حوض قشنگی بود و میوه‌های فراوانی داشت. جوانها لب حوض رفتند و همانجا نشستند و قرآن می‌خواندند و از میوه‌های باغ می‌خوردند. من هم نزدیک آنها خودم را پنهان کرده بودم تا اینکه غروب شد. دیدم به طرف خانه برگشتند. من هم دنبالشان افتادم. یک مرتبه که از آنها سرش را برگرداند و مرا دید. هیچ حرفی نزد. هر 100 چاه بیرون رفتند و از آن دارو به چشم کشیدند و راه هموار خانه را در پیش گرفتند. من هم از چاه بیرون آمدم، از آن دارو به چشم کشیدم. ناگاه متوجه شدم که کور شدم. از آن زمان تا حال من در پای این درخت ماندم. از این جهت است که میگویم هر کس به من رحم کند خدا به او رحم نکند. ملک محمد اینها را تمام نوشته بود. مرد کور گفت ملک محمد، حالا دستت را به من بده که میخواهم تو را بکشم. ملک محمد گفت پس اجازه بده تا نمازی بخوانم. مرد کور گفت نمازت را بخوان. ملک محمد قالیچه حضرت سلیمان را به زمین انداخت و کلاه غور را به سرش گذاشت و از نظر غایب شد. مرد کور که ملک محمد را از دست داده بود فوری از غصه ترکید و مرد. ملک محمد آمد نزد پارچه باف تا راز دل کور را به او بگوید. پارچه باف پرسید ملک محمد راز دل کور را آوردی؟ گفت بله. دفتر و نوشته راز دل کور را به او نشان داد. پارچه باف گفت چطور از دست او نجات یافتی؟ جواب داد خدا مرا نجات داد. پارچه باف گفت من نمیگذارم بروی. ملک محمد گفت تو راز دلت را برایم بگو، آن وقت هر چه دلت خواست با من بگو.
پارچه‌باف گفت: ای ملک محمد، این پارچه های زیبای مرا که دیدی که چقدر قشنگن. بله، من کارم در این مدت عمر پارچه بافی بوده و هر روز پارچه میبافم تا غروب دو دختر زیبا پول فراوانی به من میدادند و پارچه های مرا میخریدند و همراه میبردند. تا مدتی که من عاشق دختر کوچک شدم، نمیدانستم چه کار کنم. خلاصه آنها گفتم باید یک شب مهمان من باشید. آنها قبول نمی‌کردند، اما من به هر حیله‌ای بود آنها را یک شب مهمان کردم. آنها را همان شب در اتاق خودم خواباندم. شب از خواب برخاستم و به سراغ دختر کوچک رفتم که خیلی زیبا بود. هرچه اصرار و التماس کردم دل به من نداد، اما گفت: به خدا قسم اگر بگذاری میروم و از پدر مادرم اجازه میگیرم، آن وقت بیایم خودم را به عقد تو در میآورم و همسر تو میشوم. اما من حرف او را گوش نکردم. ناگهان دختر یک سیلی به من زد. من بیهوش شدم. تا صبح به همان حال بیهوشی ماندم. صبح که به هوش آمدم دیدم اثری از دخترها باقی نیست. من هم پارچه میبافم و تا غروب چشم انتظار دخترها می ایستادم، اما از آنها خبری نبود. همان دفعه آخرشان بود که رفتند. دیگر هیچ وقت به سراغ من نیامدند. من هم پارچه‌هایی را که هر روز آنها از من میخریدند هر روز غروب به خاطر اینکه از من جدا شده بودند میسوزاندم. ملک محمد مثل دفعه قبل همه سرگذشت او را نوشته بود. پارچه‌باف گفت: ملک محمد، حالا دستت را به من بده که میخواهم تو را بکشم. ملک محمد گفت: به من اجازه بده تا نمازم را به جا بیاورم، بعد مرا بکش. گفت: نمازت را بخوان. ملک محمد قالیچه حضرت سلیمان را بر زمین انداخت و کلاه قور را به سر گذاشت و از نظر پارچه‌باف غایب شد. پارچه‌باف هم هرچه صدا زد ملک محمد، ملک محمد، ملک محمد نبود که نبود. خلاصه پارچه‌باف از بس قصه خورد مرد. ملک محمد پیش زینساز آمد. زینساز گفت: ملک محمد، راز دل پارچه‌باف را آوردی؟ ملک محمد گفت: برای خاطر تو راز دل هر دوتا را آوردم. زینساز گفت: چطور از دست آنها جان سالم به در برده ای؟ گفت: خدا مرا نجات داد. حالا تو راز دلت را برایم بگو تا من بنویسم. زینساز گفت: به این شرط راز دلم را برایت میگویم که بعد از گفتن راز دلم دستت را به دستم بدهی تا تو را بکشم. ملک محمد قبول کرد. زینساز گفت: ای ملک محمد، تو که زینهای مرا دیده ای با این همه قشنگی؟ ملک محمد گفت: بله دیدم. زینساز گفت: من شغلم زینسازی است. هر روز 4 تا زین درست میکردم. هر روز غروب که میشد یک دختر جوان پول زیادی به من میداد، زینها را میبرد. هر روز غروب که میشد یک دختر جوان پول زیادی به من میداد، زینها را میبرد. تا یک روز که شیطان مرا از راه خوشبختی به راه بدبختی کشاند. به این ترتیب که یک شب دختر جوان را تا شب معطل کردم و کار او را راه نینداختم، چون که من عاشق او شده بودم. دختر که از قصد دل من آگاه شد بدون خداحافظی رفت. من دویدم و او را گرفتم که به اتاقم ببرم. ناگهان سیلی به صورتم زد که بیهوش شدم. وقتی که به هوش آمدم دیدم که دختر رفته است. فردا هم 4 تا زین را درست کردم و منتظر بودم، اما دختر دیگر نیامد. این بود راز دلم که برایت گفتم. حالا دستت را به من بده تا تو را بکشم. ملک محمد گفت: اجازه بده تا نمازی بخوانم، بعد مرا بکش. گفت: نمازت را بخوان. ملک محمد مثل هر دفعه قالیچه را به زمین انداخت و کلاه قور را به سر گذاشت و از نظر زینساز غایب شد. و او هرچه داد زد ملک محمد، ملک محمد، خبری نبود. ملک محمد پیش سد رسید و زینساز هم از قصه جان داد. موقعی که ملک محمد پیش سد آمد، سد پرسید: ای ملک محمد، راز دل زینساز را آوردی؟ ملک محمد گفت: بله، وان دفترها را به او نشان داد. سد گفت: تو چطور از دست آنها جان سالم به در بردی؟ گفت: خدا مرا نجات داد. بعد گفت: ای سد، میخواهم از تو بپرسم
که چرا این سگ طوق طلایی در گردن دارد و این خر هم چرا به جای علف و گیاه استخوان در آخرش است. سد دست ملک محمد را گرفت و او را به جایی برد که پر بود از استخوان آدمیزاد. ملک محمد پرسید: ای سد، این چیست؟ جواب داد: ای ملک محمد، اینها هم مثل تو آمدند که راز دل مرا ببرند، ولی از عهده شرط من بر نیامدند. من از تو میخواهم که دست از این کار برداری. تو خیلی جوانی و دلم برایت میسوزد که تو هم مثل اینها به دست من کشته شوی. ملک محمد گفت: ای سد، من که از اینها بهتر نیستم. سد گفت: حالا که میخواهی راز دلم را برایت میگویم. جلو بیا تا بگویم. هر دو به اتاق سد رفتند. سد صندوقی را باز کرد و یک چوب بسیار باریک سبزی را از صندوق درآورد و آن را به خر در همان دم زد. در همان دم به صورت یک دختر زیبا درآمد و هر سه با هم سد صندوقی را باز کرد و یک چوب بسیار باریک سبزی را صندوق درآورد و آن را به خر زد. در همان دم خر به صورت یک دختر زیبا درآمد و هر سه با هم رفتند در زیر ایوان که 7 دروازه پشت سر هم داشت و سد تمام دروازه ها را به روی ملک محمد بست و در ته ایوان اتاقی بود که هر سه در آن اتاق نشستند. ملک محمد دفتر خود را باز کرد و قلم در دست گرفت و گفت: ای سد، بگو. سد شروع کرد و گفت: من عمویی داشتم که از این دنیا رفت و او تنها 2 دختر داشت. یکی از دخترهایش را به یک قصاب شوهر داد و این دختر را که میبینی پیش ما نشسته است دختری کوچک عمویم است که شوهر نکرده بود و من او را بزرگ کردم و به عقد خودم درآوردم و اکنون مدت هاست که با هم زندگی میکنیم. خیلی هم با هم مهربان بودیم و من او را خیلی دوست داشتم و یک لحظه او را فراموش نمیکردم. یک شب که در عالم خواب بودم ناگهان دست سردی به صورتم مالیده شد و از خواب بیدار شدم. دیدم که صنوبر است. گفتم: ای عزیز من، این وقت شب کجا بودی که دستت اینقدر سرد است؟ گفت: رفته بودم مستراح. خلاصه تا 3 شب همین حرف را به من میزد. شب 4م انگشت خودم را بریدم و نمک روی زخمم پاشیدم تا خوابم نگیرد. نصف شب دیدم که او از خواب برخاست. من 2 تا اسب داشتم، یکی به نام باد و دیگری به نام باران. او اسب باران را زین کرد و سوار شد. من هم از خواب بلند شدم، اسب باد را زین کردم و به دنبال او افتادم و این سگ را که طوق طلا در گردن دارد همراه خودم بردم تا رسیدم به قلعه‌ای. دیدم صنوبر اسب را به در قلعه بست و داخل قلعه شد. من هم از طرف دیگر او را میپاییدم و به طور پنهانی نگاه میکردم. دیدم که 40 دیو در قلعه نشستند و یک دیو قوی هیکل بر تختی نشسته است. دیو قوی هیکل به صنوبر گفت: ای بچه سگ، چرا دیر آمدی؟ صنوبر هم در جواب گفت: آن طول سگ دیر خوابید که من دیر آمدم. خلاصه صنوبر در میان دیوها خودش را عریان کرد و ساقی مجلس شد. به همه شراب میداد و خودش هم میخورد. بعد هم با صنوبر هم خواب شدند. بعد که همه مست و مدهوش به زمین افتادند صنوبر هم سوار اسب باران شد و برگشت. من همچون همه دیوان را مست و بیحال دیدم با شمشیر هر 40 تا را اول به قتل رساندم و بعد برگشتم به طرف دیو قوی هیکل. سر او را با شمشیر نیمبر کردم. ناگهان او به من حمله کرد و منظورم به او نرسید. این سگ با وفا به کمک من آمد و شکم دیو را پاره کرد. من سرش را بریدم و برداشتم و سوار شدم. اسب من که باد بود از اسب باران زرنگتر بود. من پیش از صنوبر به خانه رسیدم و اسب را به طویله بردم. زینش را برداشتم و عرقش را خشک کردم و فوری زیر لحاف رفتم. خودم را به خواب زدم. او هم بعد از من رسید و اسب را به طویله برد و آمد. اما هیچ از من خبر نداشت و نمیدانست که از همه چیز او خبردار هستم. آمد و دستش را به صورتم مالید. گفتم: ای دختر عمو، باز هم مستراح رفته بودی؟ و دیگر کاری به او نداشتم تا فردا صبح که از خواب بیدار شدم. به او گفتم: خب
حالا بگو ببینم این 4 شب چطور مستراح رفتی؟ گفت به تو هیچ مربوط نیست. من هم رفتم سر آن دیو قوی هیکل را آوردم و پهلوی او گذاشتم و گفتم این سر شوهر بزرگ توست. او هم با اوقات تلخ رفت و چوب باریک سبز از صندوق در آورد و به من زد و گفت سگ شو. من سگ شدم و توی کوچه ها گرسنه و سرگردان می دویدم. رفتم در خانه آن قصاب تا شاید گوشت یا چیزی به من بدهد تا بخورم. خلاصه به خانه قصاب رفتم و در آنجا ماندم. یک روز قصاب گوشت زیادی فروخته بود. یکی از شاگردان قصاب پول زیادی را در سوراخی قایم کرده بود. قصاب وقتی حساب کرد که چقدر گوشت فروخته، دید پول و دخل او امروز کم است. من که پولها را دیده بودم به در سوراخ رفتم و هی او کردم. وقتی که آنجا آمدم قصاب نگاهی به سوراخ کرد و پولها را دید. قصاب پولها را از سوراخ بیرون آورد و نگاهی به من کرد و به زنش گفت ای زن، مثل اینکه این سگ آدم است. خلاصه برای شناختند و به همدیگر گفتند که شاید این سگ باشد. من وقتی که حرف را شنیدم دست بر روی چشم گذاشتم که یعنی من سگ هستم. دختر عموی بزرگترم که زن قصاب بود گفت این کاران خواهر گیس بریده من است که این بلا را به سر سگ آورده. او همیشه از این کارها می کند. قصاب دلش به حال من سوخت. گفت باید برایش فکری بکنیم. سگ را از این وضع نجات بدهیم. قصاب گفت اگر نترسد من می توانم علاجش کنم. قصاب یک دیگ را پر از آب جوش کرد و مرا دراز کرد و آب جوش را سر من ریخت و من ترسیدم. بعد از این عمل من به حال خودم برگشتم و حالا هنوز هم لکه‌ای روی پوست بدنم دیده می شود. ملک محمد آن را دید و فهمید که راست می گوید. سگ گفت زن قصاب که دختر عموی من بود به من گفت حالا بیا یک کاری بکن. گفتم چه کاری؟ او یک چوب باریک سبز رنگ که مثل چوب باریک صنوبر بود به من داد و گفت زنبیلی پر از گوشواره هم که مقداری انگشتری در آن است به تو میدهم و تو هم چوبی را که همراه داری پنهان کن و به در خانه او برو جار بزن بگو گوشواره فروش. او حتما میآید که گوشواره بخرد. وقتی که آمد و مشغول شد به نگاه کردن گوشواره ها تو با این چوب او را بزن و هر چه که دلت میخواهد با او بکن. من هم قبول کردم و آنها را آوردم تا در خانه صنوبر رسیدم. جار زدم گوشواره فروش، گوشواره فروش. وقتی که او آمد و مشغول وارسی گوشواره ها شد با آن چوب او را زدم و به او گفتم پدر سوخته خر شو و او هم به صورت خری در آمد و همین خر است که الان او را میبینی. این بود راز دل من. حالا ملک محمد دستت را به من بده تا تو را بکشم. ملک محمد گفت ای مرد عزیز تو که 7 دروازه را به روی من بسته ای. حالا اجازه بده تا نمازی بخوانم آن وقت مرا بکش. سگ به او اجازه نماز داد و ملک محمد قالیچه حضرت سلیمان را به زمین انداخت و کلاه گور را به سر گذاشت و از نظر او غایب شد. سگ که ملک محمد را نزد خودش ندید هراسان درها را یکی یکی باز کرد و ملک محمد از پشت سر او بیرون رفت. سگ هرچه داد زد ملک محمد، ملک محمد، ملک محمد. گفت ای سگ خدا حافظ که من رفتم. سگ که راز دلش را دست داده بود از قصه جان سپرد و ملک محمد به هر وسیله که بود با قالیچه حضرت سلیمان پیش شاه پریان رفت. شاه پریان از آمدن ملک محمد پس از مدت‌ها دوری بسیار تعجب کرد و گفت ای ملک محمد راز دل سد صنوبر را آورده ای. ملک محمد گفت شاه به سلامت باد. غیر از سد و صنوبر راز دل 3 تن دیگر را هم آوردم. شاه آنقدر از این شجاعت و مردانگی ملک محمد به حیرت افتاد که رنگ از رخسارش پرید. بعد ملک محمد دفتری را که راز دل همه در آن بود به شاه پریان تقدیم کرد. شاه پریان هم دوباره دخترش را به ملک محمد داد و برای آنها 7 شبانه روز جشن عروسی گرفت.
همانطور که ملک محمد به مراد خودش رسید، انشاءالله همه به مرادشان برسند. حق یارتان.